خب این ماشین یه ماشین دست سازه که مخصوص برای دریفت درست شده. اینجا شاسیا بدن کاملا با دست درست شده. موتور این ماشین موتور تویوتا کارینا 4 سیلندر. این ماشین دیفرانسیل عقبه و 5 دنده دستی مخصوص برای دریفت درست شده. رینگای این ماشین 17 اینچه، لاستیکاش هم سایز 205. این ماشین سرسیلندرش تقویت شده و واسه دریفت درست شده. شاسی های این ماشین هم قفل شده برای دریفت که هر دو تا لاستیکش همزمان با هم بچرخه. یه بالای خوشگل هم پشتش داره. سیستم تعلیق جلو عقب. اگزوزش هم نگاه بندازین از این بغل میزنه میره و صدا خیلی خیلی وحشتناک و بالایی داره. حالا میخوایم بریم سوارشیم ببینیم توی رانندگی چطوره. باتری این ماشین عقبشه، اینجا باکش قرار داره. صندلیاش دو صندلی تر خلبانیه، فکر میکنم صندلی هواپیما باشه. اینجا دور موتور ماشین داریم، دستی هیدرولیک مخصوص برای دریفت. این ماشین وزنش 450 کیلو مخصوص برای دریفته و واسه فضای کوچیک، مثل همچین فضایی که شما یه فضا خیلی کوچیک دارین، قدرت مانور خیلی خیلی بالایی داره و واسه حرکت‌های نمایشی فوق العاده عالیه این ماشین. و بریم با هم داخلش رو نگاه بندازیم و سوار بشیم یه دوری بزنیم. خب بریم با هم دیگه این ماشین رو سوار شیم یه دوری با این ماشین بزنیم. خب وقتی داخل این ماشین میشینی، پدال گاز، ترمز و کلاچ، این ماشین نرمال. اینجا دور موتور ماشینه، اینجا کلید اصلیشه، این اول میزنیم و این دکمه استارتشه.
من اینجا رو زدم خراب کردم، بذارید درستش بکنیم. دست فرمون ما که ماشین رو زدم توی لاستیکا. حالا ماشین میخوایم سوارشیم، یه دور نرمال بزنیم، از اینجا دور بزنیم، بیایم اونجا ماشین رو پارک کنیم.